چه کافرانہ قمار حیات می بازی که باز زمانه بسازی بخود نمی سازی دگر به مدرسه های حرم نمی بینم دل جنید و نگاه غزالی و رازی به حکم مفتی اعظم که فطرت ازلی است بدین ساوا حرام است کار شهبازی ہما فقیہ ازل گفت جر شاہی را با آسما گروی با زمین نپردازی منم که توبه نکردم ز فاش گویی ها ز بیم این که به سلطان کنند غمازی به دست ما نه سمرقند و نه بخارایی است دعا بگو ز فقیران به ترک شیرازی افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ